زال به پای کاخ رودابه رسیده بود. نگاهی به ایوان کاخ کرد، رودابه رو دید که گره از زلف کمندش باز کرده بود و عطر زلف مشکین رودابه در فضا پیچید. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن بشین و گوش کن به داستان این و فن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این اپیزود 6 روایت شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه که در 25 اردیبهشت ماه 1400 ضبط شده. اگر تمایل دارید ما رو حمایت بکنید، بزرگترین کمک شما به ما اشتراک گذاری این پادکست با سایر دوستانتونه و همینطور این که سابسکرایب کنید ما رو و نظراتتون رو با من به اشتراک بگذارید. امیدوارم که از شنیدن این اپیزود لذت ببرید. توی قسمت قبلی گفتیم که زال از وصف دختر مهراب کابلی یعنی رودابه شنید و یک دل نه صد دل عاشق دختر ندیده مهراب شد. اما مشکل کار این بود که از این موضوع به این راحتی ها نمیتونست با پدرش یا منوچهرشاه صحبتی به میون بیاره. چرا که مهراب از نژاد ضحاک ماردوش بود. درسته که پادشاه خوب و براهی بود و خراجگزار سام بود، اما در نهایت خون ضحاک در رگهای مهراب جریان داشت و هیچ وقت سام و منوچهر راضی به این دوستی و وصلت نمی شدن. از اون سمت هم رودابه با شنیدن وصف زال از پدرش یک دل نه صد دل عاشق زال شده بود و با وجود پافشاری های ندیمانش به این که فکر زال رو از سرت بیرون بکن، یک کلام روی حرفش ایستاد و ندیمان رو راضی کرد تا نقشه‌ای بکشن برای دیدار زال. ماه فروردین بود و بهار سرتاسر دشت رو پر کرده بود. همه دشت سبز بود و قدم به قدم سایه درخت‌هایی بود که شکوفه‌هاش تا روی زمین می‌رسید. پس ندیمه های رودابه نقشه‌ای کشیدن و هر 5 تاشون سر و زلفشون رو با گل تزیین کردن و لباسهای رنگارنگ و چشم نواز پوشیدن و به سمت رود روانه شدن. این لب رود که میگیم کجاست؟ دقیقاً همون جاییه که اون سمتش زال چادر و بزمگاهش رو چندین روزه که برپا کرده. پس ندیم‌ها با اشوه و ناز و سر و صدای زیاد لب رود مشغول خوندن و خنده و بازی و گل چیدن شدن. نگه کرد دستان ز تخت بلند، بپرسید کین گل پرستان کیند؟ چون این گفت گوینده با پهلوان که از کاخ مهراب روشن روان، پرستندگان را سوی گلستان، فرستد همی ماه کابلستان. به نزد پری چهرگان رفت زال، کمان خواست از ترک و بفراخت یال. پیاده همی رفت جویان شکار، خشیشار دید اندران رودبار. کمان ترک گل رخ به زه برنهاد، به دست جهان پهلوان در نهاد. نگه کرد تا مرغ برخاست زاب، یکی تیر بنداخت اندر شتاب. ز پروازش آورد گردان فرود، چکان خون و وشی شده آبرود. به ترک آنگهی گفت زان سو گذر، بیاور تو آن مرغ افکنده پر. وشی اینجا به معنی سرخ، یعنی از خون این پرنده آب رودخونه سرخ شده. بالاتر یک واژه دیگه هم گفتیم خشیشار، یعنی به نوعی مرغابی بزرگ و سیاهیه که میون سرش یک خال سفید هم داره. خیلی خوب،
برگردیم به ادامه داستان. پس زال که این خوب چهرگان رو دید از تختش پایین اومد و از همراهانش جویا شد که این دخترها کیان؟ یکی از همراها در جواب گفت: ای پهلوان، اینها ندیمان ماه کابلستان یعنی رودابه‌اند که هر روز برای چیدن گل به این گلستان میاد. اما زال وقتی اسم رودابه رو شنید تاب و قرارش از دست داد. با عجله تیر و کمان خواست، به عبارتی میخواست جلوی دخترها با موتور تک چرخ بزنه. حالا توی اون دوران به این شکل بوده. خلاصه با تیر و کمان به کنار رود اومد و مرغابی سیاهی که به آسمون پرواز میکرد رو نشون کرد و تیری رو در کمونش گذاشت و با تمام قدرت از زه رها کرد. مرغابی بیچارم که از همه جا بیخبر بود اون سمت رود خونی بیجون پیش پای کنیزکان رودابه فرود اومد. زال هم خادمش رو فرستاد تا از آب بگذره و شکار رو به این سمت بیاره. اما زال شکار اصلی رو کرده بود. به عبارت دیگه توجه ندیمه ها رو با این تیری که به سینه مرغابی از خدا بیخبر زده بود جلب کرد. و همینم شد که دخترها تا خادم رو نزدیک دیدن سریع دورش رو گرفتن و با خنده و ناز و غمزه پرسیدن: این پیلتنی که بازوهایی مثل شیر داره کیه؟ ما تیراندازی ماهرتر از اون تا به حال ندیدیم. خادم هم لب گزید و گفت: چه طرز حرف زدنه؟ پسر سامه. مگه شما نمیدونین اون شاه نیمروزه؟ فلک سواری مثل زال به خودش ندیده. دلاورتر از اون از شکم مادر زاده نشده. یکی از ندیمه ها خندید و گفت: خوبه همچین میگی انگار نمیدونی توی کاخ مهراب پنجه آفتاب عالم نشسته که از زیبایی و کمال از شاه تو هم بالاتره. قد و بالاش مثل سرو و تنش همرنگ عاج. نرگس مست موهاش همه رو جادو میکنه. 2 نرگس 2 ژم و 2 ابرو به خم، ستون 2 ابرو چو سیمین قلم. دهانش به تنگی دل مستمند، سر زلف چون حلقه پایبند. 2 جادوش پر خواب و پر آب روی، پر از لاله رخسار و پر مشک موی. اینطور که پیداست این 2 نفر سخت در خور همدیگر. چی از این بهتر که رودابه خوبرو همسر زال پهلوان بشه؟ اما خادم جوان از شنیدن حرف ندیمه ها خیلی خوشحال شده بود. با شور و شوق گفت: چی از پیوند ماه و مهر خوشیومتر؟ پس مرغابی رو برداشت و به سمت زال برگشت. زال که منتظر خبر بود و در پوست خودش نمی گنجید پرسید: چی گفتن؟ چی شنیدی ازشون؟ خادم هم کل ماجرا رو برای زال گفت و زال از شادی فریاد کشید و همون لحظه دستور داد 5 دیبای 7 رنگ با زر و گوهر آوردن و همه رو به گنجور سپرد و گفت: این هدایا رو پنهانی به ندیمه های رودابه بده و از سمت من پیامی رو برسون. اما ندیمه ها که فوق‌العاده دخترای زیرکی هم بودن هدیه ها رو گرفتن و در جواب گفتن: اگر پهلوان پیامی به راز دارن باید خودشون به ما بگن، چون راز اگر از بین 2 نفر فراتر بره دیگه نهفته و پنهان نمیمونه. گنجور به ناچار رفت تا دستان رو پیش ندیمه ها بیاره و ندیمه ها با خنده و شادی به همدیگه گفتن: شیر نر آخر به دام افتاد. پرستنده با ما دیدار گفت که هرگز نماند سخن در نهفت، مگر آن که باشد میان 2 تن. 3 تن نانهان است و 4 انجمن. بگو ای خردمند پاکیزه رای، سخن گر به راز است با ما سرای. پرستنده گفتند یک با دگر، که آمد به دام اندرون شیر نر. کنون کار رودابه و کام زال، به جای آمد و این بود نیک فال. زال تا ماجرا رو شنید بدون معطلی خودش پیش ندیمان رفت. سپهبد خرامید تا گلستان، بر امید خورشید کابلستان.
از چهره و خلق و خوی رودابه با من بگید. اگر توی حرفایی که میزنید راستی و درستی باشه نزد من گرامی خواهید بود. اما اگر بفهمم کژ فکری میکنید و قصد دیگه‌ای دارید من میدونم و شما. اگر راستی تان بود گفتگوی به نزدیک من تان بود آبروی. اگر هیچ کژی گمانی برم به زیر پی پیلتان بسپرم. پس ندیمه ها شروع کردن از وصف رودابه گفتن. به مشک و به عنبر سرش بافته، به یاقوت و زمرد تنش تافته، سر زلف و جعدش چو مشکین زره، فکنده است گویی گره بر گره، ده انگشت بر سان سیمین قلم، برو کرده از غالیه 100 رقم، بتارای چون او نبینند به چین، برو ماه و پروین کنند آفرین. ندیمه ها حسابی از روی و موی و بوی رودابه آنچنان گفتن که دل زال از مهر رودابه آکنده شد. بیتاب و بیقرار از ندیمه ها پرسید اما الان چاره کار چیه؟ من چجوری به دیدار رودابه راه پیدا کنم؟ تنها آرزوی من دیدنشه. ندیمه ها هم در جواب گفتن اگر پهلوان اجازه بدن ما پیش بانوی خودمون برگردیم و از وصف زیبایی و برز و بازی شما بگیم و دل بانو رو به دست بیاریم. و شما هم شبنگام وقتی همه شهر به خواب رفتن در پنهان به سمت کاخ رودابه بیا. کمندی به کنگره ایوان حلقه بکن و به دیدار دلدار بشتاب. ندیمه ها تا این رو گفتن دوان به سمت کاخ برگشتن. اما زال به لشکرگاهش برگشت و این صبر کردن تا شب براش به اندازه 1 سال سپری شد. از سمت دیگه ندیمه ها با شاخه های گل و سنبل به دست پیش رودابه برگشتن و گفتن ای ماهرو، تا امروز مردی به فر و پهلوانی زال ندیدیم. همش رنگ و بوی و همش قد و شاخ، سواری میان لاغر و برفراخ. رخ و جعد آن پهلوان جهان، چو سیمین زره بر گل ارغوان. دو چشمش چو 2 نرگس قیرگون، لبانش چو بسد رخانش چو خون. کف و ساعدش چو کف شیر نر، هیون ران و موبد دل و شاه فر. سراسر سپید است مویش به رنگ، از آهو همین است و این نیست ننگ. هیون اینجا به معنی شتر تندروه و بسد به معنی مرجان یا گلزار. ما زال رو دیدیم و به تو این نوید رو میدیم که اون فوق‌العاده زیبا و پهلوانه. حالا بلند شو تدارک مهمان عزیزت باش و دنبال یه راه چاره. رودابه گل از گلش شکفت و در جواب گفت پس پهلوان این هدایا رو برای دیدن من به شما داده. رودابه پنهانی به معتمدینش دستور داد تا کاخش رو با دیبای چینی و بنفشه و نرگس و سوسن آرایش کنن. توی ظرف‌های طلا جام‌های فیروزه پر از گلاب و می و مشک و شراب گذاشتن. رنگ و بوی خوان و خورش از کاخ اون ماه چهره به آسمون بلند شد. شب که به دل آسمون نشست و خورشید رفت، رودابه یکی از خادمهاش رو با پیغام به سمت زال فرستاد که شد ساخته کار بگذارگاه و خودش به بام رفت و چشم به راه دوخت تا زال چه موقع میاد. زال رو که از دور دید آواز داد که ای جوان، درود جهان آفرین بر تو باد. آمدی و 2 پای خسروانی رنجه کردی. زال که اینها رو شنید در جواب به رودابه گفت چه شبهایی که چشمم به آسمون خشک شد و نیایش و دعا کردم تا شاید تو رو ببینم. چقدر تو رو آرزو کردم. حالا ای شاهزاده چاری کار کن که تو به بامی و من به کوچه.
چه مایه شبان دیدن در سماک، خروشان بودم پیش یزدان پاک. همی خواستم تا خدای جهان، نماید مرا رویتن در نهان. کنون شاد گشتم با آواز تو، بدین خوب گفتار با ناز تو. رودابه هم معطل نکرد و بند موهای به هم بافتش رو باز کرد و ابریشم مشک بوی موهاش رو از بام فرو ریخت و از اون کمندی بافت. عطر زلف رودابه سر تا سر باغ کاخ رو در دل شب فرا گرفت. بگیر این سیه گیسو از یک سوم، ز بهر تو باید همی گیسوم. بدان پرورانیدم این تار را، که تا دستگیری کند یار را. زال اما صورتش رو به گیسوی مشک بوی رودابه گذاشت و بر اون بوسه زد و گفت چنین روزی نیاد که من موی مشکین تو رو کمند و تناب کنم. پس از خادمش کمند بلندی گرفت، سرش رو خم کرد، حلقه‌ای به کنگره بام انداخت و از اون بالا رفت. وقتی دو دلدار چشم در برابر چشم روبروی هم قرار گرفتن، رودابه زال رو به آغوش کشید و دست دستان رو گرفت و به سمت ایوان آراسته و پررنگ و بوی، همون مجلس شاهواری که آماده کرده بود برد. زال تا مدتی فقط به روی و موی رودابه چشم دوخته بود و رودابه هم از دیدن برز و بالا و فر و شکوه زال سیر نمی شد. بعد از اون دو دلداده کنار هم نشستن و از عشق و دلدادگی و شیفتگی با هم گفتن. زال گفت من خدا رو گواه میگیرم و با تو پیمان میبندم و تا پای جونم بر این پیمان میمونم که جز تو رودابه همسری نگیرم. اما جانان من، چه کنم که میدونم پدرم سام و منوچهرشاه با این پیوند هم داستان نیستن؟ چجوری اونا حاضر میشن که من فرزند سام از خاندان فریدون همسری از نژاد ضحاک بگیرم؟ رودابه که دلش آتش گرفته بود با اشک گفت من هم پذیرفتم و خدا رو گواه گرفتم که جز تو شوهری برای خودم نگیرم. زال، در دلم کسی غیر از تو جایی نداره. زال که رودابه رو غرق در غم و اندوه دید، به آغوش کشید و دلداریش داد که آرام جانم، غم به دلت راه نده. من پیش یزدان نیایش میکنم، مگر جهان آفرین خواهشم رو بپذیر و کین و خشم از دل شاه و سام بیرون کنه. دو دلداده پیمان بستن و پیمان رو با بوسه‌ای استوار کردن و تا سحر مشغول صحبت و دلدادگی شدند. وقتی که صبح سر زد، بانگ طبل بزرگ بلند شد. دو دلداده با چشمی پر از اشک و آه از همدیگه خداحافظی کردند. دستان با کمند از بام کاخ فرود اومد و به لشکرگاهش برگشت. سر تا به پایش به کردار آب، به رخ چون بهشت و به بالای ساج، دو چشمش به سان دو نرگس به باد، مژه تیرگی برده از هر زاد. بهشتیست سر تا سر آراسته، پر آرایش آرامش و خواسته. برآورد مرزان را دل به جوش، چنان شد که زو رفت آرام و هوش. دل زال یک
گوشوار دیوانه گشت، خرد دور شد عشق فرزانه گشت. بهشتی سر تا سر آراسته، پر آرامش آرامش و خواسته. وقتی که دستان به لشکرگاهش برگشت از فکر رودابه بیتاب بود. پس تمام دانایان و موبدان رو فرا خوند و با لبی پرخنده گفت: خدا رو سپاس میگم که دلهای ما آکنده از بیم و امید خداونده. اون رو ستایش میکنیم که راه نیکی رو برای ما روشن کنه. اما دستور و آیین خدا بر اینه که آدمیان همسر بگیرن و از اونها فرزندی به دنیا بیاد و دیگر این که از جهان پهلوان فرزندی باید به دنیا بیاد که نام سام نریمان و پهلوانیش پایدار بمونه. حالا شما دانایان میخوام غم دل من رو بشنوید و درمانی پیدا کنید. کنون این همه داستان من است، گل و نرگس و بوستان من است که از من رمیده است صبر و خرد. بگویید کین را چند در خورد. همه کاخ مهراب مهر من است، زمینش چو گردان سپهر من است. دلم گشت با دخت سیندخت رام، چه گوینده باشد بدین رام سام. من دل به رودابه دختر مهراب سپردم و نیکوتر و شایسته تر از اون همسری ندیدم. اما به من بگید که آیا سام و منوچهر دلتنگ نمیشن که من رودابه رو به دین و آیین به همسری بگیرم؟ به من بگید که رای شما چیه؟ همه موبدان سر به زیر انداختن و لام تا کام حرفی نزدن، چون خوب میدونستن که منوچهر شاه و سام عروسی از نژاد ضحاک رو نمیپذیرن. زال که اونها رو خاموش و ساکت دید گفت: من در راهی که انتخاب کردم آماده شنیدن هر سرزنشی هستم. میدونم که شما هم توی دلتون من رو نکوهش و سرزنش میکنید، اما اگر چاره‌ای بکنید، راهی جلوی پای من بذارید، آنچنان در حق شما نیکی میکنم که هیچ بزرگی در حق زیر دستان خودش تا به حال نکرده. اما دانایان در جواب گفتن: ای پهلوان، ما بندگان تو هستیم و آرزومون کام و آرام توست. گرچه مهراب هم پایه تو نیست و نژادش از اون اژدهاست، اما دلیر و نامداره و همسری دخترش مایه ننگ نیست. تو خودت در خرد و اندیشه از ما برتری. پس به سام نامه‌ای بنویس و اون رو هم داستان خودت کن. اگر پدرت بپذیره، منوچهر شاه هرگز از تصمیم اون سرباز نمیزنه. پس زال نامه‌ای به پدرش سام نوشت و اون چه در دل داشت رو به پدر گفت. ای نامدار، سلام. من با دلی آکنده از مهر سر به فرمان تو دارم. ستم این چرخ گردون رو بر من دیدی. وقتی به دنیا اومدم من رو به کوه گذاشتی. وقتی تو در حریر و تخت خواب به خواب می رفتی، من در آشیانی سیمرغ با جوجه هاش همدم بودم. اما حالا کاری پیش اومده که اگر به تو نگویم و از تو چاره نخواهم، به چه کس دیگری بگویم؟ من دل به دختر مهراب سپردم و از رنج عشق اون آرام و قرار ندارم. در شبهای تیره که همه دل به خواب میدن، من دریا اشک میریزم و با ستاره ها به گفتگو میشینم. همه یارانم از رنج من در رنجن. اما پدر، این رو بدون، اگرچه من ستم دیدم، از فرمان و پیمان تو سرباز نمیزنم. اگر رای پدر باشد، رودابه رو به آیین و کیش ما به همسری میگیرم. به یاد داری وقتی من رو از البرز کوه
باز آوردی، پیش همه سوگند خوردی که آرزوهای من رو برآوری و هرگز دلم رو نشکنی. حالا عشق و آرزوی من اینه، دل من و پیمان خودت رو نشکن پدر. زال نامه رو مهر کرد و به چابک سواری سپرد که با 3 اسب تازی بی امان بتازه و به سمت سام بره. سام و همراهانش در کوه مشغول شکار بودند که از دور گرد و خاک سوار بلند شد. فرستاده تا پیش سام رسید، زمین بوسید و نامه پسر رو به پدر داد. سام با خوشحالی نامه پسر رو باز کرد و شروع به خواندن کرد. اما وقتی از خواست پسر آگاه شد، بند دلش از هم باز شد و خیره بر جا موند. سریع از شکارگاه به سمت خونش برگشت و همه راه فکری این بود که حالا باید چیکار کنه. آخر به این نتیجه رسید که زال در نهایت گوهر و خوی اصلی و سیمرغ پروردی خودش رو نشون داده. نشون داده که تربیت مرغ بهتر از این هم نمیشه. اما با خودش میگفت این میون من چه کنم؟ اگر اون رو از خواستش باز دارم، پیمان خودم رو شکوندم و این در آیین پهلوانی اصلاً پسندیده نیست. اگر گویم آری و کامت رواست، بپرداز دل را بدان چت هواست. از این مرغ پرورده و دیوزاد، چگونه برایت همانا نژاد. سام همه شب رو به فکر و خیال گذروند تا در نهایت صبح همه موبدها و ستاره شناسها رو فرا خوند و چاری کار رو از اونا خواست. من نمیدونم سرانجام این پیوند چی میشه و چجوری میشه آب و آتیش رو با هم آمیخته کرد. خاندان فریدون و نژاد ضحاک تا روز قیامت با هم در نبردن. مگر اینکه شما در احوال ستاره ها نگاه کنید و
فرجام طالع خاندان ما رو بگید. ستاره شناس‌ها یک روز تمام در ستاره‌ها جستجو کردن و خندان پیش سام اومدن و گفتن ای پهلوان، تو را مژده باد که پیوند فرزندت با دختر مهراب بسیار فرخنده است. از این پیوند فرزندی به دنیا می آید پیلتن که با شمشیرش جهان رو به زیر فرمان خودش میاره. پی بدخواهان ایران زمین رو خواهد برید، دشمن توران و دوستار ایران خواهد بود. خوشا به حال شاهی که پهلوانش او باشه، که در جنگ راه گزند دشمن رو میبنده. دل سام از شنیدن حرف اخترشناسان شاد شد و با سپاس فراوان به اونها خلعت و هدیه فراوان بخشید و فرستاده زال رو فرا خوند که به پسرم بگو گرچه آرزوی تو مورد پسند من نیست، اما بر سر پیمانم هستم. سپیده دم نزد شهریار ایران میرم تا ببینم به کام تو چه جوابی میده و فرمانش چیست. سام فرستاده رو راهی کرد و خودش با سپاه از گرگساران به سمت ایران برگشت. از اون سمت فرستاده پیام رو به زال رسوند و زال خوشحال از این خبر به فرستاده درم و دینار بخشید و یزدان رو نیایش کرد. نه شب خواب کرد و نه روز آرمید، نه میخورد و نه نیز رامش گزید. دلش گشته بود آرزومند جفت، همه هرچه گفتی ز رودابه گفت. زال و رودابه شروع کردن به پیغام و نامه فرستادن برای هم و این میون زنی چرب زبون و شیرین سخن واسطه اونها شده بود. وقتی زال جواب پدرش رو شنید، جواب رو برای رودابه فرستاد. جواب داده بود که تنگی و سختی ما به پایان رسیده و سرانجام سام با ما هم داستان شده. رودابه هم از ذوق زیاد زر و خلعت فراوون به زن واسطه گر داد و اون رو به تخت زرنگار نشوند و انگشتر گرانبهایی رو از دست خودش در آورد و به اون بخشید. زن خوشحال از هدایایی که گرفته بود از کاخ رودابه بیرون رفت، اما وقتی به ایوان کاخ رسید، سیندخت مادر رودابه زن رو صدا زد که آی زن، تو کی هستی؟ اینجا چه کار میکنی؟ من بارها رفت و آمد تو رو با دخترم دیدم. رنگ زن پرید، از ترس چهرش زرد شد و گفت ای بانو، من جامه و گوهرهای گرانبها به خانه بزرگان شهر میبرم، از این راه روزگار میگذرانم. رودابه هم از من پیرایه گرانبها میخواست و من تاج زرنگار و حلقه پرگوهر براش بردم و حالا دارم برمیگردم به خونم. اما سیندخت شک کرد و گفت بهایی رو که رودابه به تو داده نشونم بده ببینم. زن ناچار جواب داد رودابه فردا بهای اون رو میده. سیندخت اما دیگه حرفای زن رو باور نکرد و به زور اون رو گشت و وقتی لباس و انگشتر دست رودابه رو شناخت آشفته شد و زن رو از گیزهاش گرفت و به زمین انداخت و با عصبانیت زن رو کتک زد و به سمت کاخش رفت و در رو به روی خودش بست. بفرمود تا دخترش رفت پیش، همی دست برزد به رخسار خیش. دو رخ را به دو نرگس آبدار، همی شست تا شد گلان آبدار. سیندخت وقتی از گریه آروم شد گفت دختر ماهروی من تا به امروز فکر می‌کردم دختری به دنیا آوردم که به خوبرویی و خرد در دنیا همتایی نداره. من هیچ خوبی رو از تو دریغ نکردم، به تو مهر ورزیدم، آرزو هر چه داشتی برآورده کردم. حالا تو راز از من مخفی می‌کنی؟ چرا به فکر نام این خاندان نیستی؟ این زن کی بود و با پیام کدوم مرد پیش تو اومده بود؟ این چه مردیه که لایق انگشتر توه؟ رودابه شرمگین سرش رو به زیر انداخت. صدای حق حق رودابه بلند شد و گفت مادر، کاش هیچ وقت من رو به دنیا نیاورده بودی تا به این شکل آزارت بدم. اما این مرد زال پسر سامه،
از وقتی از زابل به کابل اومد من وصفشو شنیدم. مهرش آتیش به جونم کشونده. نخواهم بودن زنده بی روی او، جهانم نگرزد به یک موی او. از تو پنهان نمی کنم مادر که ما با یکدیگر پیمان بستیم، با هم نشستیم، اما جز از حرف و سوگند چیز دیگه‌ای بین ما نبوده. زال نامه‌ای به پدرش سام نوشت و رای اون رو هم خواست. گرچه پذیرفتن این پیمان براش سخت بود، اما آرزوی یگانه فرزندش رو برآورده کرد و همداستان شد. و حالا زال جواب پدرش رو برای من فرستاده بود تا من رو شاد کنه. این زن بی آزار که تو آزارش دادی نامی زال رو آورده بود. سیندخت اما در بهت و حیرت موند. گرچه در دلش زال رو به دامادی میپسندید، اما از پایان کار میترسید. پس به نرمی گفت: دخترم، این کار رو خیلی آسون ندون که دستان فرزند جهان پهلوانه، بزرگ و دلیر و پرهنر، اما میدونی اگر منوچهر شاه این داستان رو بشنوه، با دشمنی دیرینه‌ای که با خاندان ضحاک داره چه به روز ما میاد؟ و بعد سیندخت اون زن درمانده رو که به زمین افتاده بود با نوازش و دلجویی بلند کرد و گفت: ای زن زیرک، آنچه گذشت فراموش کن و لب فرو ببند. بعد رودابه رو با مهربونی آروم کرد و خود گریان به بستر رفت. شب که رسید، مهراب شاد و سرخوش به سمت همسرش اومد و وقتی سیندخت رو با حالتی آشفته در رخت خواب دید پرسید: چی شده که گلبرگ چهرت پژمرده؟ سیندخت در جواب گفت: دست به دلم نذار که خیلی خونه. از فکر این زندگی ناپایدار غم و اندوه منو گرفته. از این کاخ بلند و رامش و آسایش چی میمونه؟ باید همشو بدیم به دشمن. درختی که این همه با زحمت کاشتیمش تا قد بکشه رو باید توی خاک ببینیم. مهراب گفت: این رسم روزگاره. قبل از ما هم همین بوده، بعد از ما هم همین خواهد بود. با غم و دلتنگی که نمیشه با دنیا جنگید. سیندخت اشک از چشمهاش جاری شد و گفت: مهراب، من چطور این رو از تو مخفی کنم؟ این درختی که گفتم همون دختر ماست، بدون که زال پسر سام در راه رودابه 1000 دام و تله گذاشته تا عقل و هوش این دختر رو ببره. باید فکر چاره‌ای باشیم که من هر چی به گوش این دختر خوندم افاقه‌ای نکرد. مهراب از خشم به خودش پیچید و دست به خنجر برد و گفت: خون رودابه رو همینجا به زمین میریزم و این ننگو پاک میکنم. سیندخت به دامان مهراب افتاد و با عجز و لابه گفت: اول به هم گوش کن، بعد هر کاری که خواستی بکن. مهراب سیندخت رو به سمتی انداخت و مثل یک فیل زخمی فریاد کشید: ای کاش همون موقع که رودابه به این دنیا اومد زنده نمیموند که اینطوری سبب ننگ و نابودی خاندان ما نشه. تو که من از کشتن اون منع میکنی، هیچ میدونی اگه سام و منوچهر از این راز با خبر بشن دمار از روزگار ما در میارن، برا بوممون رو به باد میدن. سیندخت گریان گفت: مهراب، بیم به دلت راه نده. سام از این اتفاق با خبر و از گرگساران به درگاه منوچهر رفته تا اون رو هم همداستان کنه. مهراب با تعجب گفت: با من جز حرف راست نگو زن. چطور ممکنه سام این پیوند رو بپذیره؟ اگه بیم گزند و آسیب جنگ نباشه دامادی بهتر از زال نمیشه پیدا کرد. از اهواز تا قندهار همه آرزوی پیونده با خاندان سام رو دارن. سیندخت با مهربانی گفت: مهراب عزیزتر از جانم، من دروغ نمیگم. چرا که درد تو درد منه، گزند تو گزند منه. چه جای تعجبی داری که سام و شهریار با این پیوند هم داستان بشن؟ مگه فریدون 3 دختر شاه یمن رو برای پسرهاش نگرفت؟ اما حرفای آرامش بخش سیندخت نتونست خشم و کینه مهراب رو فروکش کنه. با تندی گفت: برو رودابه رو پیش من بیار. مادرم ما از ترس جان فرزند گفت: اول باید دلتو از کینه پاک کنی و با من پیمان کنی که به دخترم آسیبی نمیرسونی و ماهروی من رو تندرست به من برمیگردونی. مهراب پذیرفت.
سیندخت سریع به سمت دختر رفت و گفت پدرت از خونت گذشته. زود این پیرایه ها رو از خودت باز کن و با گریه به سمت پدرت بیا. اما رودابه گفت دل و جانم گروه مهر زاله. چرا اون چیزی رو که آشکار و عیانه رو باید پنهون کنم؟ پس غرق در زر و یاقوت به سمت پدر رفت. پدر چون ورادید خیره بماند، جهان آفرین را فراوان بخواند. بهشتی بداراسته و پرنگار، چو خورشید تابان به خرم بهار. مهراب خشمگین مثل پلنگ زخمی به دخترش گفت بیخرد، این چه ننگیه؟ کجا سزاوار بوده که پری جفت و یار اهریمن بشه؟ رودابه از حرفهای مهراب پرخون شد و صورتش پژمرد و گریان به سمت ایوان خودش دوید. اما بگیم از سام نریمان که خبر برای منوچهر می برد. اما خبر دلدادگی زال و رودابه زودتر به منوچهر رسیده بود. شهریار از این پیوند سخت به فکر فرو رفت و دانایان و موبدها رو گرد هم جمع کرد و به اونها گفت شما می دونید که فریدون دنیا را از ظلم و ستم ضحاک پاک کرد. بعد از اون من تمام تلاشم رو کردم تا ایران از چنگال دشمنانش بیرون بمونه. حالا همه ترسم از اینه که این پیوند فرزندی رو به این دنیا بیاره که گوهر از سمت پدر نبره و به مادر بره و ایران رو به رنج و آشوب بکشه و تاج و تخت رو به خاندان ضحاک برگردونه. شما دانایان چه فکری میکنید؟ موبدها در جواب گفتن ای شهریار، تو از همه ما داناتری، همون کاری رو بکن که در خور خرد توست. سرانجام منوچهر راهی پیدا کرد. پسرش نوذر رو با سپاه و بزرگان به پیشواز سام فرستاد و از سام خواست که به بارگاه اون بیاد. منوچهر بزمی ترتیب داد و همه دور میز نشستن. منوچهر از رزم گرگساران پرسید و سام یک به یک همه رزمها و داستان جنگها رو برای شاه تعریف کرد. به هر حمله 100 تن فکندم ز پای، به هر گرز دیوی شده خاکسای. چو آهو به ره از بر شیر نر، رمیدند یک سر از این گاوسر. بعد از اون کاکوی نبیره سلم که از سوی مادر از تبار ضحاک با سپاهش مثل مور و ملخ به دشت اومدن. من خودم تنها سپاه رو گذاشتم و با گرز به میونشون رفتم. خروشی خروشیدم از پشت زین، که چون آسیا شد بر ایشان زمین. شاه اما از پهلوانی و پیروزی های سام شاد شد و اون رو به آغوش کشید. اما همین که سام خواست از ماجرای زال و رودابه بگه، منوچهر شاه پیش دستی کرد و گفت حالا از نژاد ضحاک فقط مهراب کابلی مونده که نباید از چنگ تو در امان بمونه. پس لشکرت رو به سمت هند و کابل ببر و کاخ اون اژدها رو با خاک یکسان کن. سام اما دیگه مجال گفتگویی پیدا نکرد و دستور شاهنشاه ایران بود. توانی برای شکایت و مهلت نداشت. بر تخت شاه بوسه زد و گفت چنان کنم که رای شهریار باشد و با سپاهش به سمت زابلستان حرکت کرد. این بود اپیزود 6 روایت شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفن در 25 اردیبهشت 1400. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. حتما نظراتتون رو با ما به اشتراک بگذارید. اگر دارید این پادکست رو به صورت ویدئویی در یوتیوب دنبال میکنید، لطفاً برای حمایت از ما و شاهنامه به نثر حتما سابسکرایب کنید و کامنت بگذارید و همینطور ما رو به دیگران معرفی بکنید. امیدوارم که لذت برده باشید. تا قصه بعدی قصتون بی قصه باشه.
هزاران قامت دردانت را، هزاران قامت دردانت را با خاک و خونم یکسان نمودم. کی میگوید که کابل بیروبار است، با چوک و جادش مردم بسیار است. خبر از حالت زارش نداری، خبر از حالت زارش نداری، ز دست تو براقت غار و غارت. الله کابل نازدانه من، الله کابل نازدانه من، چرا تشتدی در لانه من. کشیدم سالها بار غمت را، کشیدم سالها بار غمت را، چرا از من گرفتی خانه من. کابل امسال و نوروز ندارد، کابل امسال و نوروز ندارد، وطن کالای زردوزی ندارد. با سال کنه غیر از خون چی گیری، با سال نو بجز سوزی ندارد. ترا سر کابلم ویران نگشته، همه پیر و جوان دیوان نگشته. با جاه گل خاکش خون بروید، با سال نو بجز سوزی ندارد. هرات و بلخ و پروانت کجا شد، شمالی و بدخشانت کجا شد. ما هیچ انتظار ندارم، باور بکنن، فقط همین که منتظرم هستیم که انتحار شه و کلی که ما بموریم. طفلی که 2 ساله 5 ساله 10 ساله است اینجا شهید شده، گناه از ما چی بوده؟ خندار غزنی سمنگانت کجا شد. چرا کابل تو را ویران نمودن، تنت را به سر و سامان نمودن.